با $1000 سرمایه چقدر میشه توی بازارهای مالی کریپتو و فارکس سود کرد؟ دونستن این مطلب میتونه در شکل گیری یک مایندست درست و حرفه‌ای برای یک تریدر حرفه‌ای بسیار بسیار موثر باشه. درود دوستان نازنینم، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. یاشار هستم و شما چنل آرتیم یاش تریدر رو دارید میبینید. اگر علاقه‌مند به بازارهای مالی، فارکس و کریپتو هستید و دنبال یک روش نوین پرایس اکشن به اسم RTM هستید، اونم به روش تدریس FSCM که خب 100% توی چنل بچرخید، هم روش FSCM رو میتونید ببینید که چه روشی است برای تدریس، هم خود RTM رو میتونید کاملا بفهمید که چه روشی و چه نوعی از پرایس اکشن هستش که ما یک سالی است که داریم به صورت کاملا رایگان منتورشیپ میکنیم بچه‌ها رو و نتایجش هم کاملا واضح داخل چنلمون گذاشته شده، هم ترید بچه‌ها، هم پاس کردن در واقع پراپشون. اگه دوست دارید شرکت بکنید تو این دوره RTM یاش تریدر 1 تلگرام PM بدید، به صورت کاملا رایگان میتونید تمریناتون رو توی ژورنال‌های خصوصی در واقع بذارید و مورد بررسی قرار بگیره و همچنین توی وبینارهای آنلاین شرکت بکنید و رفع اشکال بشید که این اتفاق تقریبا اولین بار در دنیا داره اتفاق میفته، چون تقریبا 13 ماه داریم این کار رو انجام میدیم و خدا رو شکر این انرژی رو خدا به ما داده که بتونیم همچنان این مسیر رو ادامه بدیم به هدف پرورش استعداد برای تشکیل در واقع یک گروه حرفه‌ای ترید. اما این یک دغدغه هست، یا برای اینکه خیلی از، چون من میدونم که مایندست های خیلی عجیب و غریبی توی دنیای ترید وجود داره، خیلی از این رویا فروشی ها وجود داره توی پیج اینستاگرام و یوتیوب برای اینکه بتونن پکیج ها و دوره های زرد خودشون رو بفروشن. من اینجا اومدم برای اولین بار و برای آخرین بار این قضیه رو ببندم و تموم بکنم برای همه دوستانی که تازه میخوان وارد دنیای ترید بشن و یه دنبال اینن که پکیجی بخرن و یا دوره‌ای بخرن. و من حتما در مورد دوره و پکیج 100% ویدیویی گذاشتم که چه تفاوتی بین یک تریدر و یک پکیج فروش داره، حتما اون ویدیو رو ببینید. یک ویدیوی دیگه هم خواهم گذاشت که اصلا چرا باید دوره نخریم، حتما اون ویدیو رو به زودی بعد این آپلود خواهم کرد. ولی اون ویدیویی که تفاوت بین یک تریدر و یک دوره فروش چیه، حتما اون ویدیو رو ببینید، لینک بالا میذارم، حتما ببینید، بسیار بسیار میتونه جالب باشه براتون و واقعیت های دوره فروش ها میتونه برای شما روشن بشه. اما خب با توجه به اینکه خب اساساً همیشه برای یک تریدر یا افرادی که از بیرون به یک این شغل تریدر حرفه‌ای نگاه میکنن که آیا یک تریدر بازار فارکس و کریپتوکارنسی دقیقاً مثلا چقدر سود میکنه، یا مثلا با $1000 سرمایه چقدر میشه سود کرد. ببینید دوستان، کلاً اساساً میزان سود شما از ترید به مقدار بسیار زیاد به ریسکی داره که شما انجام میدید، همون قانون 1% که وجود داره. به میزان مهارت شما بستگی داره، به میزان آپدیت بودن آموزش شما بستگی داره، اینکه به ژورنال نویسی های شما بستگی داره، اینکه شما از استاپ خوردناتون چقدر عبرت گرفتید، آیا اصلا ژورنال نویسی کردید، آیا اینکه واقعا پلن معاملاتی با توجه به روانشناسی ترید که رول بسیار مهمی در موفقیت یک تریدر بازی میکنه، آیا شما واقعا این ژورنال نویسی رو انجام دادید و پلن معاملاتی برای خودتون داشتید؟ همه اینا با هم دیگه میتونه تاثیر بسزایی در میزان سود شما داشته باشه. بنابراین مدیریت سرمایه، روانشناسی ترید و ژورنال نویسی، آپدیت بودن روش تحلیل، حالا جلوتر میفهمیم که روش تحلیل چقدر میتونه تاثیر داشته باشه. خب 100% میزان ریسک شما که شما اعمال میکنید برای محاسبه حجم معامله خیلی موثره، اما چه روش تحلیلی رو استفاده بکنیم که میزان ریسک ما کمتر باشه، جلوتر یاد میگیریم که میفهمیم که چقدر میتونه موثر باشه. اما
من توی یه ویدیوی دیگه هم در مورد میزان سود معقول صحبت کردم، حتما لینکش رو اینجا براتون میذارم، اما خیلی خلاصه بوده. الان میخوام تو این ویدیو یه ذره مفصل‌تر با مثال‌های ملموس‌تر این مایندست رو برای یه بارم که شده توی دنیای معامله‌گری جا بندازم که آقا سود معقول چقدره. دقیقاً با محاسبات ریاضی خیلی ملموس این رو برای شما ثابت خواهم کرد که کسی که $1000 سرمایه داره چقدر میتونه سود بکنه و تو ویدیوی بعدی دقیقاً سرمایه لازم برای شغل در واقع معامله گری و ترید هم یه ویدیوی دیگه هم ساختم. اون ویدیو هم حتما برای شما بعد این آپلود خواهم کرد که شما اصلا در دنیای معامله گری و ترید چقدر باید سرمایه داشته باشید که بتونید ترید انجام بدید. ببینید دوستان، منظور از سود معقول سودی است که بر اساس واقعیت‌های بازار و سرمایه‌تون باشه. 100% شما در واقع سرمایه بیشتری داشته باشید سود بیشتری خواهید کرد. بنابراین این سود معقوله باید متناسب با واقعیت‌های بازار و سرمایه‌تون باشه. به نظر من و همه کارشناسان و متخصصین این حوزه، به جای اینکه شما فوکس کنید روی سودهای نجومی، اول کار باید شما فوکس بکنید روی سود مستمر. چه بسا که سودهای مستمر کوچولو کوچولو میتونه در بلند مدت سودهای خیلی بزرگی رو برای شما به وجود بیاره که همون بحث سود مرکب هستش. به مرور زمان اسست شما بزرگتر خواهد شد، 100% حجم معامله‌ای که میتونید استفاده بکنید بیشتر خواهد بود. یکم جلوتر شما متوجه میشید که دقیقاً با مثال‌های اعداد و ارقام چقدر میتونید تو این بازار با $1000 سود بکنید. خب دوستان، فرض کنید شما $1000 دارید، میخواید معامله بکنید و ببینیم که چقدر ما میتونیم سود کنیم در ماه یا در هر معامله. ببینید، قانون مدیریت ریسک، همون قانون 1% به ما میگه ما در هر معامله قراره 1% ریسک بکنیم، یعنی 1% کل معامله‌مون. خب 1% کل معامله‌مون، میگم کل سرمایه‌مون. ببینید دوستان، قانون مدیریت سرمایه، همون قانون معروف 1%، به ما میگه که ما در هر معامله‌ای میتونیم فقط 1% از سرمایه‌مون رو در معرض خطر قرار بدیم، ریسک قرار بدیم. خب ما اینجا $1000 داریم، 1% $1000 میشه $10. یعنی شما فقط میتونید در هر معامله‌ای $10 ریسک بکنید، یعنی استاپ لاس شما نباید بیشتر از $10 باشه. خب حالا بیایم با همین فرض ببینیم که در ماه چقدر میتونید سود بکنیم. برای این کار ما ابتدا باید یه سری فرضیات رو در نظر بگیریم و حالتهای مختلفی رو مورد بررسی قرار بدیم. فکر کنید شما بر فرض این شما هر روز یه معامله میخواید انجام بدید. بر فرض مثال با یک معامله در روز که ممکنه کمتر هم باشه، حالا من یه حالت ایدئالی رو دارم در نظر میگیرم، حالتهای دیگه هم مورد بررسی قرار بدیم. شما روزی یه معامله دارید انجام میدید با وین ریت 65. اوکی، فرض فعلا 65 وین ریت. آر شما هم 3، 1 تا 3 متوسطش رو میگیریم 2، یعنی آر 2، یعنی هر معامله‌ای که قرار شما سود بکنین حداقل 20% به شما سود میده. چرا؟ چون که خب استاپ لاس شما 10%، وین ریت 2، آر 2 به شما 20% سود میده. اوکی، خب اگر وین ریت شما 65 باشه، توی یک ماه 30 روزه که قرار 30 تا معامله بکنید، متوسطاً 19 معامله شما به تیپی خواهد خورد. اوکی، خب وقتی که 19 تا معامله شما به تیپی بخوره، از اون برم آر 2 داشته باشید، یعنی هر معامله $20 سود بکنید، میشه 19 ضرب در $20 $380 سود ناخالص خواهیم داشت. یعنی که شما سودهای حاصل از معاملاتی که به تیپی خواهند خورد $380 خواهد بود. اوکی، از طرفی 11 تا معامله‌تون به ضرر نشسته، به ضرر خوردین، از اون طرف 11 تا معامله‌تون در واقع استاپ لاس خورده و استاپ لاس های ما هم $10. 11 تا $10 میشه $110. خب سود خالص شما چقدر میشه؟ $380 منهای $110 میشه $270 در ماه. اوکی، یعنی شما $270 به عبارت 27% با وین ریت 65 آر 2 سود دریافت میکنیم. ولی آیا این عدد واقعیه؟ یه نکته اینجا وجود داره، بریم ببینیم که این نکته چیه. خب دوستان، نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که $270 موقعی عملی خواهد بود
که تحلیلی که ما میکنیم روی چارت همیشه ریسکمون در واقع ریسک تحلیلی ما همون $10 و 1% باشه. 100% همتون میدونید که وقتی ما تحلیل میکنیم اکثر موقع ها استاپ لاس ما بیشتر از $10، استاپ لاس ما بیشتر از 1% هستش. یعنی اون شما وقتی ابزار شورت و لانگ رو میذارید اونجا بهت میگه شما چند درصد استاپ لاس داری نسبت به نقطه ورود و نقطه خروج. اوکی، خب موقعی که این استاپ لاس بیشتر میشه ما دیگه اون 1% رو نمیتونیم رعایت بکنیم. به چه صورت خواهد بود؟ 100% ما بایستی ریسک 1% مون رو تقسیم بر اون ریسک تحلیلیمون بکنیم و تقسیم بر بالانسمون بکنیم تا به ما حجم معامله جدید بدهد. پس یعنی اون $270 موقعی عملی خواهد بود که شما در تک تک تریداتون $1000 مارجین داشته باشید، یعنی فول مارجین شما ترید کرده باشید. آیا همچین چیزی امکان پذیره؟ 100% نه، چون شما وقتی تحلیل میکنی استاپ لاستون ممکنه بیشتر از 1% باشه. بنابراین همونطور که گفتم 1% با تقسیم بر ریسک تحلیلیتون بشه تقسیم بر مارجین بشه. بر فرض مثال اگر ریسک تحلیل ما 2% باشه مارجین ما میشه $500. اوکی، پس مارجین ما به مراتب کمتر میشه. موقعی که ما ریسک ما در تحلیل 3% باشه 3 برابر ریسک ماست، ریسک که میخوایم بکنیم، پس 1/3 خواهد شد مارجین ما، میشه $330. حالا بیایم بریم به صورت ریاضی اینا رو حساب کنیم. اول برای ریسک 2% فکر کنید ما متوسط حالا ریسک هایی که داریم 2%. اوکی، خب شما اگه 2% ریسک داشته باشید مارجینی که شما میتونید وارد بکنید $500 به جای $1000. اوکی، شما با ضرب تقسیمی که انجام بدید 1 رو تقسیم بر 2 بکنید و تقسیم بر مارجین شما بکنید، چون ریسک 1% مد نظر ماست، 2% هم ریسک تحلیل ماست، مارجینمون هم $1000 میشه 1/2 و به همین راحتی میشه $500. اوکی، خب پس شما با وین ریت 65 که قرار 19 تا تیپی بخورید 19 ضرب در 10 باید بکنید این بار به جای 20 بار، میشه $190 سود از معاملات از 19 معامله‌ای که به تیپی خورده. ضرراتون هم از اون ور خب 100% کمتر خواهد بود. 11 تا خب 11 تا 1% دیگه درسته، میشه 11 تا $5. 11 تا $5 میشه $55، چون 1% $500 میشه $5 دیگه. 11 تا میشه $55. اون موقع 100 سود خالصتون 190 منهای 55 میشه $135. یعنی $270 تون یهو شد $135 که این بسیار به واقعیت نزدیکتره، چون شما تحلیلاتون 100% همشون بیشتر از 1% ریسکتون هست، یعنی 13.5% در ماه. اوکی، این یه مقدار معقول تر شد. حالا اگر شما حالا وین ریت همون 65 و آر هم متوسط 2. اوکی، حالا بر فرض مثال شما ریسک 3% رو حالا بیایم حساب بکنیم، یعنی ریسک تحلیل ما 3% شده. وقتی ابزار شورت و لانگمون رو داریم میذاریم ریسک 3% داره نشون میده. این چطوری محاسبه میشه؟ نقطه ورود به نقطه خروج تقسیم بر نقطه ورود. اوکی، این در واقع اینجوری حساب میشه. این عدد ریسک تحلیل ماست. اوکی، با توجه به نقطه ورود و نقطه خروج. حالا فکر کنید 3% باشه. وقتی 3% باشه حجم معامله ما 1/3 میشه. 1/3 میشه، یعنی میشه $330. خب وقتی $330 باشه حجم معامله ما $330 باشه، سود ما در هر معامله چقدر میشه؟ فکر کنید آر 2 دارید دیگه، متوسط 2. ما داریم متوسط رو در نظر بگیریم. وقتی آر 2% باشه 2% $330 میشه $6.6، یعنی $6 و 6 سنت. اوکی، یعنی شما $6 و 6 سنت در هر معامله سود میکنید اگر ریسک تحلیلی ما 3% باشد. از اون ور ضررهای ما که 1% هست $3.3 میشه، یعنی $3 و 3 سنت. خب 19 تا 6.6 میشه $125 سود از 19 معامله‌ای که به تیپی خورده. از اون ورم ضررامون میشه 11 تا
$3.3 دلار دیگه، درسته؟ چون 11 تا استاپ خوردیم. 11 تا 3.3 میشه $33. $125 مینای $33 میشه تقریبا $88. 88 دلار خورده. $88 بگیریم. اوکی. ببینید چقدر عوض شد یهو. پس $88 و میشه ما 8%. یهو شما از 27% اومدی 13.5%، از 13.5% اومدی 8%. ببینید چقدر ریسک تحلیل شما توی میزان حجم معامله شما تاثیر داره. پس میزان ریسکی که شما محاسبه میکنی با ارتباط مستقیم داره با روش تحلیل شما. شما باید روش تحلیل رو استفاده بکنید که میزان استاپ لاس بسیار کوچیک به ما بده، نه اینکه خیلی کوچیک باشه نامعقول، ولی خیلی هم اگه بزرگ باشه حجم معامله ما وحشتناک کم میشه. از اون بر با محاسبات ریاضی به شما اثبات کردم 1% $270 به شما میده، 2% ریسک به شما، ریسک تحلیل منظورم ما، چون اگه ریسک تحلیل 1 باشه با اون ریسک خودمون یکیه که خب کل 1000 رو میتونی وارد بکنی. وقتی ریسک تحلیل یعنی استاپ لاستون 2% به شما بده، 2% باشه ریسک تحلیل شما، اون روش تحلیلی که استفاده کردید، سودی که به شما میده 13.5% در ماه خواهد بود. در هر معامله‌ای در واقع شما $10 سود خواهید کرد به جای $20. و از طرفی اگر ریسک تحلیل شما 3% باشه، استاپ لاسی که شما دارید اعمال میکنید 3% باشه، حجم معامله شما 1/3 خواهد شد و سود هر معامله شما $6.06 میشه و سود کلا در ما میشه 8%. تازه بر فرضی که 65% وین ریت داشته باشی، آر 2. اوکی. پس من می‌خواستم این مثالا رو بهتون بگم که دوستان سودی که از $1000 شما انتظار دارید با ارتباط بسیار مستقیم با استاپ لاستون داره. یعنی استاپ لاسی که اون 1% که جا خودشه، تغییر نمیتونیم بدیم. اوکی. پس بهتره که از روش معاملاتی استفاده بکنیم که استاپ لاس های بسیار کوچکتری به ما بده. اوکی. پس این از این، خیلی نجومی فکر نکنید. حالا یه سوال دارم ازتون. شما بیاید حالا ما بر اساس این 2 تا روش اومدیم سود معقول متوسط رو در ما 10% در نظر گرفتیم، نه اون 27%، نه این 8%، نه اون 13.5%. گفتیم بین 12.5 اون اولی که اصلا امکان پذیر نیست، چون هیچ تحلیلی همیشه روی 1% نیست. اوکی. بین 12.5-8 بخوایم متوسط اصلا کلا روندش کنیم 10% شما سود میکنید. بنابراین میزان سود شما برای $1000 در ما 10% خواهد بود. تازه با وین ریت 65 آر 2 10% $1000 میشه 100. این است. پس عدد خیلی بزرگی نیست که فکر کنید با $1000 بتونید سودهای هنگفتی رو داشته باشید. من نمیگم امکان پذیر نیست شما با $1000 $300 $400 $200 $300 بیشتر هم میتونید سود بکنید. این دیگه بستگی داره به وین ریت شما، بستگی داره به آر شما، بستگی داره به روش تحلیل شما. این خب بهتون اثبات کردم چقدر میتونه تاثیر داشته باشه روی این قضیه. بنابراین برای اینکه بتونیم میزان درصد سودمون رو در ماه با $1000 بیشتر بکنیم، از روش تحلیل پیشرفته تری باید استفاده بکنیم که استاپ لاس های کوچکتری به ما بدن. نه اونقدری کوچک باشد که ما سریع استاپ بخوریم که اصلا خیر نامعقوله. بایستی واقعا محدوده تکنیکالی و قانونمندی باشد که در این حال که کوچیکه بسیار هم قانونمنده. بنابراین ما برای $1000 بیشتر از $100 در ما بیشتر نمیتونیم انتظار داشته باشیم دوستان. البته برای شخصی که 65% وین ریت داره و آر 2 داره. حالا شما برای همین $1000 برای شخصی رو که وین ریت 70 80 و 90 داره با آر 3 حساب کنید. یعنی برای 70% آر 3، 80% وین ریت آر 3 و 90% آر 3. یعنی متوسط آر 3 میگیره، یعنی 2 میگیره، 3 میگیره، 5 میگیره، 6 هم متوسط 3. اوکی. که معقوله دیگه، عددیه که همیشه معقوله، 1 به 3 همیشه معقوله دیگه. اینو تو کامنت ها برای من بنویسید. شخصی که وین ریت 70 80 و 90 داره با آر 3 چقدر در ما میتونه سود بکنه
منتظر کامنت های قشنگتون هستم. امیدوارم که به کمک هم بتونیم مایندست درست دنیای ترید رو به همه جامعه معامله‌گری ایران بشناسیم. روز خوش.